برنج پاکستانی و هندی وارد می شود. این ناملایمات و رنج ها به همراه ده ها و صد ها مشکل خرد کلان دیگر، نظیر رانتخاری ها و اختلاس هایی که صدا و سیمای خودمان از آن خبر می دهد، گرانی، تورم، بیکاری، گورخوابی، رکود، کولبری، کارتونخوابی، کودکان کار، اعتیاد، طلاق، مؤسسات مالی، دانشجوی ستاره دار، ممیزی، فیلترینگ، گشت ارشاد، برادران قاچاقچی و مسکن خالی از مهر، تنها و تنها گوشه ای از رنج هایی است که این مردم مدت هاست با آن دست به گریبانند. دو دقیقه مونده جان. کاسه های صبرشان لبریز شد از این همه شعار و وعده های خالی از عمل. قاطبه اینهایی که از دیماه 96 تا کنون به خیابانهای شهرهای ما آمدند اغتشاشگر نیستند. اینها برادران و خواهران و فرزندان رجایی ها و همت ها و کلاه دوز ها و باکری ها هستند، همانانی که 8 سال از وجب به وجب خاک این کشور با خونشان دفاع کردند و بیش از 200,000 شهید دادند، همانانی که در تمامی انتخابات سنوات گذشته پرشور و مسئولانه همدل و همزبان برای حفظ و تعالی نظام جمهوری اسلامی به میدان آمدند. اینان به تنگ آمدند زیرا روزی نسلی در این کشور چشم باز کرد و مطهری ها و طالقانی ها و بهشتی ها و مصدق ها و بازرگان ها را دید، اما امروز این نسل که چشم باز کرد مرتضوی ها و خاوری ها و توسی ها و رحیمی ها و زنجانی ها را دید. سخن کوتاه کنم، ما نمایندگان این ملت نجیب و غیرتمند در شورای عالی استانهای کشور و عنوان نابترین تجلی اراده ملت در برابر این مردم مسئولیم. ما نمایندگان بدون ستادها و هزینه های میلیاردی این مردمیم و از این حیث باید گفت که شورای عالی استانها فخر دموکراسی